در اتاقش رو بست، از تو قفلش کرد، خودش رو انداخت روی تخت و دهنش رو چسبون روی بالش تا خشم و حیرتش رو خالی نشد. پاشو جلوی آینه زل زد به ریمل راه افتاده روی صورتش. دسته تیغ ابرو رو محکم فشار داد. رگ‌های مچ چپش خود به خود قلمبه شده بودن. باید خالیشون میکرد از خونی که جوش اومده بود و قلقل میکرد توی تنش. باید این شب رو به یاد موندنی کرد واسه هر دوشون. کارگاه اسمیتی سلام، وقتتون بخیر. خوشحالم که با همین تا یه پرونده جدید رو بررسی کنیم. مرسی که لایک و سابسکرایب رو فراموش نمی‌کنین و زنگوله رو هم میزنین. پرونده امروز احتمالاً حرص خیلی‌ها رو در میاره، ولی خب باید قبول کنیم که اینجور آدمایی هم دور و برمون هستن و شاید هم کم نباشن. قبل از اینکه بغچه دلم وا بشه و داستان رو لو بدم، باشیم بریم پای صحبت‌های بیتا تا یواش یواش دستمون بیاد ماجرا چیه. پس بی معطلی بزن بریم. اولین باری که منو از پله هل داد و دستم شکست، به همه گفتم خودم لیس خوردم افتادم. من که از حال رفته بودم، ولی گویا خیلی هم ترسیده بوده. خب چرا همون موقع نگفتی که کار کی بوده؟ شاید اگه مامانت زودتر میفهمید زودتر هم به دادت میرسیدن. آخه نمیخواستم موضوع از اینی که هست بدتر بشه. اصلا بدتر از اون که نمیشد البته بشه. اینکه میگفتم کلا همه چی تمام شد. باباشو خیلی دوست داشتم، خیلی زیاد. فکر می‌کردم دیگه بدون اون مرد نمیتونم زندگی کنم. هر چیزی یه بهایی داره دیگه. منم باید میپرداختمش. ولی خیلی عذاب میکشیدم بابتش. واسه اینکه داستان دستمون بیاد، بعد بریم سراغ گذشته بیتا و زندگیش. بیتا خیلی کوچولو بوده که پدرش توی تصادف فوت کرده. حدوداً 10 سالش بوده که مادرش با یه مردی ازدواج میکنه که اونم یه دختر 11 ساله داره به اسم پریوش و 3 ساله که از زنش جدا شده. یه زن و مرد فکر می‌کردن 2 تا دختر همسن و سال دارن که میشن دوست و همبازی همدیگه و یه زندگی خوش و راحت در انتظارشونه. ولی زهی خیال باطل. بیتا یه دختر آروم و صبوری بود، خیلی زود با ناپدری مهربونش صمیمی میشه و حسابی زبون میریزه و دل ناپدری رو میبره. اما پریوش هیچ رقمه با بیتا و نامادریش کنار نمیاد. هرچی مامان بیتا به پریوش مهر و محبت میکنه و به ساز دلش میرقصه، ولی هیچ جوره به چشم پریوش نمیاد. پریوش باباشو 100% واسه خودش میخواست و خوشش نمیاد که باباشو با اون زن و دختر تازه وارد قسمت بکنه. واسه همین بنای ناسازگاری رو میذاره و مامان خودش هم که شوهر کرده بود میگه نمیخواد پریوش رو نگه داره. چون هم براتون بگه پریوش ماه عسل این طفلیا رو کرده بود ماه زهر مار که هرچی هم بزرگتر میشد آزار و اذیتش هم بیشتر و بدتر میشد. چرا اینقدر اذیتت میکرد؟ دعواتون سر چی بود؟ ما اصلا باهاش هیچ دعوایی نداشتیم. مامانم جوری به اون میرسید به من نمیرسید. خب پس مشکل چی بود؟ کلا با وجود و حضورمون مشکل داشت. انصافا اگه قرار بود یکی به یکی حسادت کنه من بودم. اصلا نمیدونم. چرا باید بهش حسادت میکردی؟ آخه اونا یه خانواده پولدار بودن، من مامانم معمولی. پری دختر خیلی خیلی خوشگل بود، من یه دختر معمولی. یه اتاق داشت پر از اسباب بازی و عروسک، یه کمد داشت پر از لباسایی که هر دختر بچه آرزو داره، یه بابا داشت که مثل فرشته‌ها بود، پیانو داشت، استاد پیانو داشت. بازم بگم پس از این دختر لوسا بوده. گیر داده بود که من نباید به پدرش بگم بابا. مامانم گفت بگو عمو بهرام. میگفت عمو هم نه، فقط آقا بهرام. پدرش رفته بود باهاش حرف زده بود، گفته بود این بچه بابا نداره، گناه داره، بذار منو بابا صدا بزنه. یه باج گنده هم بهش داده تا بالاخره راضی شد. ولی دیگه خودش به باباش نگفت بابا، صدا میزد ددی. عجب ماجرایی داشتیم با این دختر. یه بار مامانم سر نهار گفت خیلی دوست دارم پریوش منو مامان صدا بزنه. فکر کنم این چی جواب داد؟ گفت من خودم مامان دارم، تازه مامانم هم زنده است، یتیم و عقده‌ای نیستم که. هیچ وقتم مامان صداش نزد که هیچی، هرچی باباش گفت لاغر بگو لیلا جون، یا کلا مامانم صدا نمیزد یا نهایتش میگفت لیلای خالی. خب دیگه از حرفای بیتا فهمیدیم که پریوش چه مدلی اذیتشون میکرده. این جنگ و جدل همینجوری ادامه داشته، از خونه بگیر تا مدرسه که پریوش نمیذاشته بیتا رو تو همون مدرسه ثبت نام کنن که خودش میرفته، تا توی مهمونی و سفر. خلاصه که اگه عشق و علاقه عمیقی بین این زن و مرد وجود نداشت و صبوری و سازگاری بیتا و مادرش نبود، اون زندگی سر نمیگرفت و به طلاق میرسید. بابای پریوش منتظر بود که دخترش دیپلم بگیره و طبق آرزوش بفرستنش خارج تا بالاخره یه نفس راحتی بکشن. بعد از دیپلم بیتا میره دانشگاه، ولی پریوش که دانشگاه‌های ایران رو در حد خودش نمیدیده و می‌خواسته حتما بره پاریس، حتی کنکور هم نمیده. ولی از اونجایی که دنبال خوشگذرونی و رفیق بازی بود و درست حسابی کلاس‌های زبان و فرانسه رو نمیرفت، 2-3 سالی طول کشید تا کاری رفتنش رو
جدی کنه. انگار عمدن طولش میداد و دلش نمیومد از ایران بره تا این خانواده روی آرامش رو ببینن. این وسط بیتا مثل همیشه آسته میرفت و آسته میومد و با یه پسری به اسم ساسان دوست شده بود. بیتا دختر آروم و بانمک و مؤدبی بود و توی کوره زندگی با پریوش جوری پخته شده بود که خیلی عاقل‌تر و بالغ‌تر از سنش رفتار میکرد. واسه همینم رابطش با ساسان یک رابطه سالم و قشنگ و صمیمانه بود، بدور از بچه بازی‌های دخترونه. چند ماه بود که من و ساسان با هم دوست شده بودیم و همه چی داشت عالی پیش میرفت. ساسان خیلی خوش قیافه بود، خوش سر و زبون بود، حسابی. انقدر شیطون و بامزه بود من همیشه از دستش ریسه میرفتم. خلاصه که خیلی خوش میگذشت بهم باهاش. فکر کردم ساسان جایزه صبوری من با پریوش. آدم تو جوونی چه خامه، چه خودشو گول میزنه. چی شد مگه؟ یهو ساسان بی‌دلیل سرد شد، بدون هیچ بحثی. به بهونه‌های مختلف فاصله میگرفت. دیگه کمتر همدیگه رو میدیدیم. هر وقت زنگ می‌زدم سریع قطع میکرد. هرچی میپرسیدم چی شده میگفت درست میشه. بعدن گفت باباش سرطان داره، دل و دماغ نداره و دلش میخواد تو حال خودش باشه. خب منم دیگه سعی می‌کردم شرطشو درک کنم دیگه، ولی حسابی خورده بود تو ذوقم. خیلی بهش عادت کرده بودم، دلتنگش میشدم واقعا. رابطمون تو اوج گرمای خودش بود که این اتفاق افتاد. این وضعیت منو خیلی دپرس کرد. پریوش هنوزم اذیتت میکرد؟ نه چندان. خوشبختانه تو اون 3 ماهی که رابطه با ساسان کم رنگ شده بود، من دمق بودم، افسرده شده بودم، پری خودش هم سرش یه جای گرم. خیلی تو خونه نبود، بیشتر سفر بود، کار رفتنش هم دیگه جور شده بود، یواش یواش داشت آماده رفتن میشد. خوبه بازم خدا بهت رحم کرده، اون موقع با اون اعصاب خراب پریوش بی خیالت شده. دمای رفتن پریوش که خانواده دل تو دلشون نبود، بالاخره همیشه روزا خلاص میشن. اون مامان بیتا میگه یه خانمی زنگ زده خونه و گفته پریوش جون و پسرش همدیگه رو پسندیدن و اجازه خواسته که فردا شب بیان خواستگاری. بابای پریوش تعجب میکنه و میگه دم رفتن خودتو پاگیر کسی نکنی بهتر نیست؟ پریوش میگه اونم موافقه که بیاد پاریس. حالا شما ببینین و نظرتون رو بگین. خلاصه که فردا شبش همه شیک و پیک میکنن و مامان بیتا از بیتا میخواد که همه جوره سنگ تموم بذاره واسه خواستگاری پریوش و مثل همیشه مراقب باشه که همه چیز به خیر بگذره و پریوش صداش در نیاد. چون هم واسهتون بگه همه با نیش باز در حال سلام و احوال ترسی بودن که یهو سبد حجیم و عظیم گل از جلو صورت آقا داماد میره کنار و دست و پای بیتا از دیدن ساسان شل میشه و واسه اینکه نیافته سریع از پلا بالا میره توی اتاقش و در پشت سرش قفل میکنه. هنوز نمیدونم اون شب چرا سکته نکردم. واقعا هنوز برام سواله. ساسان و پریوش همو نمیشناختن؟ یعنی نمیدونست تو خواهر پریوشی؟ اتفاقا اصل ماجرا همین بود که میدونست. چجوری با هم آشنا شده بودن؟ پری از دوستی من و ساسان خبر داشت. رفته تو دایرکت ساسان بهش پیام داده. بهتون که گفته بودم پری خیلی خیلی خوشگل بود. هیکلش هم عین مانکنا بود. توی لبندی و اشوه‌گری هم اصلا رو دست نداشت. خلاصه که مخ ساسانو زده بود دیگه، دل ساسانو برده بود. اصلا خوب که دل ساسانو برد، یواش یواش شروع کرده بود پشت سر من و مامانم حرف زدن. یه داستانای تخیلی عجیب غریب در مورد من ساخته بود. بهش گفته بود هر پسری میشنید میزد به چاک دیگه. اون شب چی کار کردی؟ اولش رفتم تو اتاق، ملافه چپوندم تو دهنم، 10 تا نعره کشیدم تو بالش. بعدش خواستم رگ خودم رو بزنم. اون موقع واقعا حال جنون داشتم. یهو چشمم افتاد به عکس مامانم، با اون صورت و خنده مظلومش. تیغ ابرو از دستم افتاد. گفتم بیتا داغ فرزان حق این زن نیست. دلم نیومد و واقعا خدا رو شکر که عاقلانه رفتار کردم. واقعا ساسان میخواست با پریوش ازدواج کنه؟ نه بابا، با پری با اون هیکل و قیافه و ناز و ادا دل هر پسری واقعا میرفت. ولی توی رفتار و اخلاق هیچ کس بیشتر از 2 ماه نمیتونست پری رو تحمل کنه. اونم پسری مثل ساسان، میشناختمش دیگه، عمرن دووم نمی آورد با پری. بعدش هم ساسان واسه پری اصلا در حدی نبود که بخواد زنش بشه، فقط می‌خواست منو له کنه. پری دیده بود 1-2 ماه دیگه باید بره، به ساسان گفته بود یه پول درست حسابی بهت میدم، یکی رو وردا به عنوان مادرت بیار خواستگاری. قبل رفتنم میخوام حال بیتا رو حسابی جا بیارم. من که اصلا مادرش رو ندیده بودم، نمیدونستم. تازه سرطان باباشم دروغ بود کلا. ببینین روزگار و آدما رو دهن آدم وامیونه از این همه کینه شطوری، اونم الکی. اصلا نقشه رو قبول نمی‌کرد و میگفته ما رو به خیر و تو رو به سلامت، پولت هم بذار جیب تو، منو معاف کن. پریوش مبلغ رو 2 برابر میکنه و ساسان هم میگه جهنم و ضرر. خلاصه که یکی رو جور میکنه به عنوان مادرش که باهاش بره خواستگاری. پول سبد گل و شیرینی هم که پریوش خودش داده بوده. پس فردای خواستگاری ساسان زنگ میزنه تا نصف پولشو که قرار بوده بعد از خواستگاری بگیره طلب کنه. پریوش میگه به جای کارت به کارت حضوری میدم.
ساسان میگه من همین جوریش در عذابم که با بیتا اون کارو کردم. پولمو بریز به حسابم وگرنه میام اونجا عربده کشی و نقشت رو لو میدم و آبروریزی میکنم. پریوش به روش خودش دوباره ساسان رو میپزه و میگه روز جمعه بیا باشگاه دنبالم تا ببینم تو پولتو بدم. ساسان هم جمعه ظهر میره باشگاه انقلاب دنبالش و سوارش میکنه. پریوش میگه قبل از رفتن کمکم کن تا ضربه کاری آخر رو بزنم و یه پول خفنی بهت بدم که بری حالش رو ببری. ساسان میگه کارتو بگو. پریوش میگه کار خاصی نیست، تا حالا 100 بار انجامش دادی. ساسان میگه چیه که حالا 101مین بارش مهمه؟ پریوش میگه بریم خونت و چند تا عکس و فیلم با هم توی اتاق خواب و روی تخت خوابت بگیریم، هم رابطه خدافظی داشته باشیم، هم بفرستمشون واسه بیتا که دیگه دخلش در بیاد و قشنگ زهرمو بریزم به جونش. ساسان میگه من 1000 بار دیگه این کارو مجانی میکنم واسه، ولی از خر شیطون بیا پایین، من دیگه اهل همچین کثافت کاری نیستم. بیتا مادرش شاید زندگی تو و باباتو خراب کرده باشم به قول خودت، ولی من از این دختر چیزی جز خوبی ندیدم. پریوش میگه 4 تا عکس که به جایی بر نمیخوره، عوضش ماشینمو به نامت میکنم و میرم. ساسان 4 چنگولی گیر میفته وسط پول و اخلاق، وسط ماشین و انسانیت. سرش داغ میشه و گوشه خیابون پارک میکنه و میگه بیا بی خیالش رو پری، اینقدر این شیطون نرو زیر جلد من. یه خورده بگو مگوشون که میره بالا و از این اصرار و از اون انکار. پریوش میگه ساسان اگه این کارو نکنی واسه یه عمر پشیمونت میکنم، بلایی سر خودم میارم که به غلط کردم بیفتی. ساسان میگه منو تهدید نکن، هیچ گاهی نمیتونی بخوری، چون من میرم خواستگاری الکی رو میذارم کف دست خانواده‌ات. پریوش میگه حالا میبینی. بعد از توی استاک باشگاهش یه قمقمه بزرگ برمیداره و پیاده میشه و درشو وا میکنه و میریزه روی سر و هیکل خودش. ساسان هم پیاده میشه و میگه خیلی صحنه تاثیرگذاری بود، چالش آب یخ وسط زمستون. بیا بشین تو ماشین این مسخره بازی‌ها رو در نیار الکی از خودت. دست پری رو میگیره، بوی تند بنزین میخوره تو صورتش، وحشت میکنه و سریع و تو مسافرتی از صندوق ماشین برمیداره و باهاش پری رو خوش میکنه و بعدش میشوندش توی ماشین و میگه باشه هر کاری تو بخوای میکنم. همین الان میریم خونه و عکس میگیریم. اول میره از توی صندوق آب برداره تا دست و صورت خودش رو بشوره. پریوش که حسابی عصبی شده بوده و توی ماشین لای پتو میلرزیده، یه سیگار از توی کیفش در میاره و همین که فندک میزنه پتو بدنش شعله میکشن و موهای خیس بنزینیش گر میگیره. افشین وحشت زده با یه زیرانداز میفته به جون آتیش و زور میزنه پریوش رو خاموش کنه. بعدش هم پاشو میذاره رو گاز و خودش رو میرسه به اولین درمونگاه و میگه این بنده خدا کنار خیابون داشت میسوخت و من آوردمش اینجا. بیمارستان یه عکس از کارت ملی و گواهینامه‌اش میگیرن و میذارن بره. روز شنبه مامان بابا تو بیمارستان پیش پری بودن. خاله تو خونه پیشم بود، منم زیر سرم بودم که یه افسر اومد خونه با هم حرف بزنه. با اون حالا احوالت؟ چاره‌ای نبود دیگه، تحقیقات پلیس بود بعد انجام میشد. پرسیدن دیروز ساعت فلان کجا بودی و اینا، گفتم دیروز فشارم به شدت افتاده بود، منو بردن بیمارستان، بهم سرم بس کردن، آرام بخش و خواب آور و اینا زدن. غروب برگشتیم خونه، مدرک خواست، یه چیزایی ما نشون دادیم، یه چیزایی هم قرار شد بره از بیمارستان بپرسه. خاله‌ام گفت این بچه یه هفته است بدحاله، دانشگاه هم نرفته، میخواین اصلا از اونجا بریم بپرسید. مدام قرص میخوره، همش خوابه، از بس هیچی نخورده فشارش میفته تو خواب. حالا چرا اومده بودن سراغ تو؟ چون پری تو بیمارستان گفته بود دوست پسر بیتا اومده خواستگاری من، اون دیوونه منو کشونده یه خیابون خلوت، بعد بنزین رو ریخته روم، آتیشم زده. عجب. ولی خب طبق مدارک من اون ساعت بیمارستان بودم. نرفتن سراغ ساسان؟ چرا؟ رفتن دنبال کسی که اصلا مصدوم رسونده بیمارستان دیگه. ولی خوشبختانه تو اون خیابونه به اون خلوتی یه دوربین مدار بسته بوده، تصویر ماشین و لحظه آتش‌سوزی رو ثبت کرد. کاملا معلوم بود که ساسان پشت ماشین لب جدول داشته با اون بطری آب دستشو میشسته که جلوی ماشین یهو شعله ور میشه. سقف ماشین بوده داشته و سوختگی صندلی و همه اینا دیگه مدرک شده بوده برای حرفاش دیگه. باباش هم رضایت داد، بعداً بهمون گفت یه بارم که ما خونه نبودیم سر یه موضوعی که بابا کوتاه نمی اومده این کارو با بابا کرده، ولی بنده خدا نذاشته بود من مامانم بفهم. پس طبق تجربه و سابقه قبلیش فکر می‌کرده این روش جواب میده، با این روش به خواستش میرسه. اون آتش سوزی موسیقی یه جورای زیبایی چشمگیر پریوش رو از بین میبره. پریوش بالاخره بعد از درمان میره پاریس و هنوزم اونجاست. من واقعا نمیدونم با چه جمله این پرونده رو تموم کنم. لطفا راجع بهش صحبت کنین و کامنت بذارین و ممنون که تا آخر این پرونده همراه هم بودین. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار.